مرتضی کاظمیان همکارم از لندن با ما همراه است. وقت شما بخیر. از صحبت‌های این فعال سیاسی حامی حکومت در صدا و سیما و انتقادش از واکنش برخی مقام‌های حکومتی به جان باختن مهسا امینی شروع کنیم. ارزیابی شما از این اظهار نظر چیست؟ خب من ابتدا اشاره کنم که این آقای کوشکی از چهره‌های سیاسی رسانه‌ای تندرو و خب کاملا متعلق به اردوگاه راست افراطی در ایران هستش. مواضع شاذ و رادیکالی داشته چه در فضای دانشگاه که به شکل تأسف‌باری ایشون یکی از مدرسان دانشکده حقوق علوم سیاسی دانشگاه تهران هست، یعنی متاسفانه سطح کرسی‌های دانشگاه به یک چنین وضعی رسیده در ایران، دانشگاهی که زمانی میزبان کسانی مثل دکتر حسین بشیری یا دکتر جواد طباطبایی بود، حالا باید میزبان فردی مثل ایشون باشه. اما جدای از این، مواضع رادیکال و تندی داشته در تمام این ماه‌های گذشته و بلکه چند سال گذشته، از حمله‌ای که میکرد به جنبش سبز، به رهبران محصول جنبش سبز گرفته تا حمله به معترضان آبان و به طور مشخص در رابطه با جنبش زن زندگی آزادی، که به عنوان نمونه مثلا در دی ماه گذشته ایشون تاکید کرد که قوه قضاییه داره برخورد در واقع شلی به تعبیر او مواجهه ضعیفی انجام میده با معترضان و چرا اکتفا کرده به اعدام مثلا یک یا دو نفر و باید تعداد بیشتری اعدام بشن، یا به شدت انتقاد کرده از این که چرا با کسانی مثل علی دایی برخورد نمیشه و چهرهای ورزشی و هنری که حامی جنبش زن زندگی آزادی بودن. یک چنین فردی با یک چنین مواضعی، خب حالا در یک برنامه که مشهور، البته این برنامه هم از برنامه‌های تند و انتقادی صدا و سیما هستش و همواره حمله میکنه به معترضان، یک چنین موضعی رو ابراز کرده. من البته این رو هم اضافه کنم که اساساً اینکه ایشون گفته که دو تن از سران قوا ابراز تأسف کردن یا عذرخواهی کردن، یک چنین چیزی هم خیلی نسبتی با واقعیت نداره. چرا؟ چون اساساً فقط در اون موج اعتراضی که شکل گرفت، و البته ابعاد خیزش سراسری که در کشور و البته در واقع به نوعی ناراحتی افکار عمومی از کشته شدن مهسا امینی، خب قالیباف و حتی رئیسی و حتی محسنی اژه‌ای به تعبیری تلاش کردن که یک نوع دلجویی بشه بدون اینکه مسئولیتی بپذیرن، بدون اینکه مسئولیت قتل مهسا امینی پذیرفته بشه، فقط به خاطر سرپوش گذاشتن بر اون موج گسترده و در حال فضا در واقع رو به افزایش اعتراضا. حالا ایشون اومده و در صدا و سیما و در همراه البته با دیگر نهادهای حاکمیتی در آستانه نخستین سالگرد قتل مهسا امینی تلاش میکنن که عادی سازی کنن کشته شدن مهسا امینی رو، سرپوش بگذارن بر ریشه های اون بحران اجتماعی و البته خیزش سراسری که در کشورش گرفت و دامنه اون به شکل اجتناب ناپذیری طبیعتاً تکانه های عظیمی در ساختار قدرت ایجاد کرد. همه نهادهای حاکمیتی از جمله صدا و سیما بسیج شدن برای کنترل و مهار این وضعیت در واقع آتش زیر خاکستر که احتمال سربرکشیدن یک دور جدیدی از اعتراض ها رو در آستانه سالگرد قتل مهسا امینی طبیعتا اونها تصور میکنن. بپردازیم به آزار و تهدید و خشونت علیه زنان مخالف حجاب اجباری که بیشتر شده. آیا باید منتظر افزایش محدودیت ها و اقدامات حکومت در آستانه سالگرد قتل مهسا امینی بود؟ من اشاره کنم این برخوردهایی که میشه با زنانی که نافرمانی مدنی میکنن یا به دنبال حقوق مدنی خودشون هستن، از حق آزادی پوشش دارن دفاع میکنن به طور عملی و شجاعانه و یک نوع ایستادگی نشون میدن در برابر این سرکوب ها، مخالفت ها و مزاحمت ها چند طیف مختلف رو شامل میشه. یک بخش طبیعتا نهادهای حاکمیتی هستن، به طور مشخص نیروی انتظامی یا دستگاه های حکومتی که ملزم کردن کارمندان و نیروهای خودشون رو به این برخورد. یک طرف دیگه برمیگرده به نیروهای کاملا مزد بگیر حکومت، به طور مشخص در بسیج نیروهای شبه نظامی حامی حکومت که اینها بدنه سرکوب حکومت هستند در سطح میدانی. بخش اقلیتی بسیار ناچیزی شهروندانی هستند که یا به تعبیر اینها در یک شستشوی مغزی یا یک برداشت کاملا مبتذل ایدئولوژیک
دارن همراه میشن با این سرکوبگری حکومت، یا اینکه منافع اقتصادی اونها گره خورده با این رویکردهای ایدئولوژیک حکومت. این در واقع سه شاخه عمده، سه گروه اصلی هستن که دارن مقابله میکنن با این ابعاد نافرمانی مدنی و تلاش میکنن که مانع از گسترش این جنبش اعتراضی در قالب مقابله با حجاب اجباری بشن. چرا؟ چون اون ریشه این خواست و طبیعتاً این عزم عمومی برای مقابله با حجاب اجباری طبیعتاً برای حاکمیت سیاسی هراس افکن هستش. تأکید کنم که اون هسته اصلی قدرت در جمهوری اسلامی میدونه که چقدر این گسترش جنبش نافرمانی مدنی و جنبش‌های اعتراضی میتونه بنیان‌های حکومت رو به هراس بیاندازه و دچار تزلزل کنه. به خاطر این یک و دستگاه سرکوب رو در ابعاد مختلف، از تبلیغاتی تا نیروهای میدانی تا نیروهای قضایی و انتظامی خودش بسیج کرده، و البته همزمان با دمیدن بر یک چنین موضوعی از بحران‌های اصلی اقتصادی معیشتی و در واقع بحران‌هایی که گریبان حکومت رو گرفته به طور آگاهانه ای داره فرار می‌کنه، از پاسخ دادن به افکار عمومی در رابطه با گرانی، در رابطه با بیکاری، در رابطه با مشکلاتی که گریبان اکثریت جامعه رو گرفته. به این معنا چند منظوره از تلاش‌های حکومت، اما تاکید کنم که این نافرمانی و ایستادگی شجاعانه زنان ایرانی خب چنان ادامه داره، این کشاکش طبیعتاً به این راحتی پایان نخواهد یافت مگر با تغییر ساختار کلی قدرت در جمهوری اسلامی.